This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 57. بشنوید و تکرار کنید. من از آدمهای دروغگو و درو اصلاً خوشم نمی آید. شما از آدم خودخواه و نادان خوشتان می آید؟ نه تنها خوشم نمی آید بلکه خیلی هم بدم می آید. هیچ کس از فداکاری و ایثار بدش نمی آید. از کارهای او گاهی لجم می گیرد. از کارهای او گاهی حرصم می گیرد. مواظب باش موقع رانندگی خوابت نبرد. مواظب باش موقع رانندگی خوابت نگیرد. از شنیدن این خبر ناگوار گریه اش گرفت. او هنوز مریض است و نباید زیاد میوه بخورد. روزی 1 دانه گلابی بسش است. یادم نیست کجا شما را دیدم. یادتان می آید سال گذشته به من چه گفتید؟ نه خیر، متاسفانه یادم رفته است. بچه تا این لحظه گرسنه‌اش نشده است.